خورشت آلو اسفناج. خورشت آلو اسفناج از اون خورشت‌های خیلی خوشمزه و لذیذه که جا افتادن این خورشت یه سری تکنیک و نکته داره که باید به این تکنیک و نکته ها خیلی توجه کنیم. خورشت آلو اسفناج علاوه بر این که با گوشت پخته میشه، شما میتونین با مرغ هم این خورشت رو درست کنین. ما برای این خورشت نکته هایی رو که به شما عزیزان آموزش میدیم، یکی سفید کردن گوشته. چرا ما گوشت رو سفید میکنیم؟ و قرمه کردن گوشت. سفید کردن و قرمه کردن گوشت حالتهاییه که گوشت جوس خودش و آب خودش رو توی خودش حفظ میکنه. وقتی که شما گوشت رو توی یک ظرف پر از آب جوش میندازین، گوشت جمع میشه و اون عصاره گوشت بیرون نمیاد. برای همینه ما توی کباب کوبیده همیشه میگیم ابتدا منقل داغ باشه و بعد سیخا رو بذاریم روش که گوشت خودش رو جمع کنه، دیگه کباب شما نریزه. این نکته خیلی مهمیه که شما توی خورشتاتون باید از این استفاده کنین. البته دقت کنین توی این خورشتا شما میتونین گوشتتون رو با استاک بپزین. به جای که آب توی گوشت بریزین، یه مقدار استاک اضافه کنین. استاک تو آشپزی پایتون هست. استاک قهوه‌ای داریم، استاک سفید داریم، استاک با قلم داریم، با مرغ، با ماهی، با سبزیجات. همه اینا رو ما توی آشپزی پایه به شما عزیزان آموزش دادیم. میتونین به اونجا مراجعه کنین و استاک رو یاد بگیرین. این وقتی که استاک بریزیم توش، اتفاقی که میفته، طعم گوشت ما، عصاره گوشت ما توی خودش حفظ شده و آب خورشت ما با استاک مزه‌دار شده. دیگه این خورشت رو از خوردنش هضم میکنیم. اگه موافق باشیم بریم با هم دیگه آموزش این خورشت رو ببینیم. البته بهتون بگم این ترشی ها تو آشپزی پایه شما آموزش میبینیم. درست کردن این خورشت ما ابتدا گوشت رو سفید میکنیم. سفید کردن گوشت یعنی چی؟ یعنی اینکه آب کاملا جوش باشه. وقتی که آب کاملا جوشه، ما یه تیکه گوشت تیکه‌ای رو برمیداریم و توی این آب جوش قرار میدیم. این باعث میشه داغی آب باعث میشه که ببینین الان درجا رنگ گوشت سفید شد. گوشت خودش رو جمع میکنه و رنگ گوشت سفید میشه. به این حالت گوشت دیگه اون عصارش خارج نمیشه و عصاره توی خود گوشت میمونه. اصطلاحی هست که میگن قرمه کردن. حالا بعد از سفید کردن میتونین قرمه هم بکنین که دیگه فوق‌العاده میشه خورشتای شما، یعنی به هیچ وجه عصاره خارج نمیشه. قرمه کردن یعنی چی؟ یعنی اینکه روغن باید کاملا داغ باشه. برش های گوشت رو شما چه کار میکنین؟ توی روغن داغ قرار میدین و هم نمیزنین، همینطوری میذارین میمونه تا یک طرف گوشت کاملا رنگش تغییر میکنه و بریون میشه و بعد هم میزنین. اگر در حین هم زدن، در حین سرخ شدن گوشت رو هم بزنین، آب میندازه و گوشت شما اون قرمه‌ای که میخواین نمیشه. پیاز هم میتونین داغ کنین، بعدم به گوشت اضافه کنین. 3 الی 4 دقیقه گوشت میمونه توی آب جوش، بعد در میاریم و خرد میکنیم. اندازه های گوشت بستگی به خورشت شما داره. برای خورشت آلو اسفناج معمولاً تیکه های بزرگی میگیریم. حالا اون قرمه کردنی که بهتون گفتم، در گوشه این ماهیتابه گوشت که داره سرخ میشه، پیازم میریزیم. پیاز که سرخ کردیم میریزیم گوشه و یه مقدار زردچوبه و نمک هم به پیاز اضافه میکنیم و کمی فلفل سیاه. استاکو اضافه میکنیم، در ظرف رو میبندیم، اجازه میدیم حدود 2 ساعت و نیم بپزه. بعد بهش اسفناج رو که تفت دادیم اضافه میکنیم. برای خورشت آلو اسفناج سبزی که ما نیاز داریم تره هست و اسفناج. دقت کنیم بعضیا اسفناج رو خورد نمی کنم برای خورشت آلو اسفناج و یا نهایتا 2 تا چاقو بهش میزنن.
اینجوری خورش زیاد من فکر میکنم ظاهرش قشنگ نمیشه. خورد کردنش مهمه. یه تیکه کره اسفناج و تره رو توش میریزیم و هم میزنیم تا کاملا سرخ بشه. سیر رو همیشه بهتون گفتم برای اینکه بو و عطر بهتری داشته باشه بکوبین. به این حالت و بعد از کوبیده شدن ریز خورد کنین و بعد ساتوره کنین. یه مقدار نمک موقع خورد شدن اگر به سیر بریزین، سیر کمتر به چاقوی شما میچسبه. البته در موقع پخت گوشت شما میتونین از چوب دارچین و برگ بو هم استفاده کنین. وقتی که استاکو میریزین یه تیکه چوب دارچین بریزین. پودر دارچین یه مقدار خورشت آلو اسفناج شما رو رنگش رو تیره میکنه. تفت دادن یه کمی آرد با کره میتونه لعاب خوبی به آلو اسفناج بده. فقط دقت کنین میزان آرد کم باشه و بعد آردو که تفت میدین بوی خامی آرد گرفته بشه ولی رنگ آرد تغییر نکنه که خورشت شما تیره رنگ بشه. سبزی در این حالت کافیه، خوبه. حالا برش میگردونیم توی یه ظرفی. تو 20 دقیقه نیم ساعت آخر به همراه آلو به خورشت اضافه میکنیم. البته اینو میتونین تا 1 ساعت مونده در آخر پختم به خورشت اضافه کنیم ولی آلوتون رو توی نیم ساعت آخر اضافه کنیم. کره رو گذاشتیم روی حرارت، آب شده. حالا آردو توی کره الک میکنیم. همونطور که بهتون گفتم عزیزان، نمیخوایم آردمون تغییر رنگ بده، در حدی که بوی خامی آرد گرفته بشه. بعد از 3-4 دقیقه که آرد و تفت دادیم یه مقدار استاک بهش اضافه میکنیم. 3-4 دقیقه اینو روی حرارت هم میزنیم ولی رنگ آرد تغییر نکنه. حالا استاک رو اضافه میکنیم. یکی 2 قاشق شکر به این سس اضافه میکنی و 7-8 دقیقه آخر پخت اینو به خورشت اضافه میکنی. آب یه دونه لیمو ترش هم به این سس اضافه میکنین. میتونین این آب لیمو ترش رو در آخر به خورشتم اضافه کنین، فرقی نمیکنه. چوب دارچین رو اضافه میکنم و همینطور سبزیجات تفت داده رو و سیر رو. یه مقدار زعفرونم داشتیم اینجا اضافه میکنیم. در این حالت خورشت باید 1 ساعت دیگه بپزه. در نیم ساعت آخر آلو رو اضافه میکنیم. حرارت پخت برای خورشت باید ملایم باشه. این خورشت حدوداً 3 ساعت زمان میخواد تا گوشت کاملا پخته بشه و جا بیفته. حالا در 10 دقیقه آخر سس رو اضافه میکنیم و منتظر بمونیم تا خورشت جا بیفته و با برنج سرو میکنیم.